بفرمایید این مستدرک صحیحین، مستدرک صحیحین ان الحاکم جزء ثالث طبع دارالفکر. در اینجا بینندگان عزیز اگر ملاحظه بفرمایید صفحه 165 کتاب تواریخ المتقدمین من الانبیاء والمرسلین صفحه 165 حدیث 4100 خدمت شما عرض کنم: ده اخبرنا محمد بن اسحاق الصفار حدثنا احمد بن نصر حدثنا عمرو بن طلحه حدثنا عن اصباد عن السدي عن ابي مالك عن ابن عباس وعن مر عن ابن مسعود واناس من اصحاب النبي صلى الله عليه واله. نفس السند تاریخ الطبری با این اختلاف که تاریخ تفسیر الطبری عن ابي مالك و ابي صالح عن ابن عباس تازه اون بهتر بود. خیلی خوب. 4110 اینجا بله 4110 وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم، و شرط مسلم این حدیث صحیح. در ذیل این حدیث حافظ حاکم نیسابوری میگوید هذا حدیث صحیح على شرط مسلم ولم يخرجه.